کسانی مجموعه هنرهای مختلف که بتونن امید طفلایی که اینجا هستن هم هنر یاد بگیرن و هم درس یاد بگیرن و هم از طریق هنر خود بتونن در آینده مظهر خدمت به جامعه خود و بتونن لبخند به چهره‌های دیگران بیارن از این طریق هنر خود. یعنی را ما میخوایم که استعدادی که اطفال دارن باز اونها یک زمینه مساعد کنیم که اینا از استعداد خود بکشن و رشد بدن تا بتونن در جامعه یک شخصیت خوبتر باشن. اطفالی که اینجا هستن اکثرشون به وضاحت هستن چرا امکانات تدریس دیگر در کورس‌های دیگر ندارن که برن یاد بگیرن ولی اینجا برشون رایگان برشون کورس ایجاد کنیم که بیان اینجا دست بخورن. فقط که فامیلاشون بسیار خوش هستن و میان اینجا احوال میگیرن که طفلا چی یاد میگیرن. ما زیادتر علاقمند به سرکس هستم میخوام که سرکس یاد بگیرم. دوست دارم درس بخونم و کلان شم و آن را بخونم و میخوایم که یک دکتر موفق شم. اینجا میریم سرکس کار میکنم و خوش دارم مضمونای ریاضی و انگلیسی را بخونم.